یک هفته از انقلاب از 22 بهمن گذشته بود که بحث بر سر این بود که کی رو بذاریم فرمانده نیروی زمینی. کار هر کسی نبود. جیگر شیر میخواست، یعنی یک شهامت خارق العاده میخواست. یه دفعه همه ذهنا رفت روی تیمسار فلاحی. فلاحی نه کسی ازش باسوادتر بود، نه کسی ازش با انضباط‌تر بود. گفتن تیمسار رو احضار کنیم، بهترین گزینه ایشونه، خدا کنه بپذیره. یک از خود گذشتگی میخواست که کسی بیاد قبول کنه بشه فرمانده نیروی زمینی. تلفن زدن بهشون و خبر دادن که تیمسار سپهبد قرنی گویا ایشون رو احضار کردن. هم از نظر مذهب ایشون کاملا شاخص بودن، نیروی زمینی میشناختن ایشون. یه سفر با هم میرفتیم چابهار، ماه رمضان بود. خب تو هواپیما مسافرن دیگه، آوردن و همه خوردیم و اینا و فلاحی نخورد. گفتیم آقای فلاحی شما چرا؟ گفت من روزه هستم. گفتم سفر؟ گفت من شغلمه. من گفت شغل من دائم السفرم، شغلمه، من روزه رو نمیخورم. بعد به من گفتش که من از 6 سالگی تا حالا روزم ترک نشد. با تمام پرسنل زیر دستش به خصوص در جبهه ها طوری رفتار میکرد که اصلا انگار که ایشون فرمانده است و اون یه سرباز یا درجهش پایینه هرچی. حالا در این شرایط شما قبول مسئولیت بکنی و بیای بخوای این سازمان رو حفظ کنی، اداره کنی و این رو متحولش کنی از یک ساختار و هنجار قدیم به یک ساختار و یک مطابقت با هنجارهای انقلابی، این خیلی حوصله میخواد. شهید فلاحی اومد کرمانشاه، نیروها رو سازماندهی کرد. در اولین اقدام چند فرمان هلیکوپتر فرستاد به پاوه که پایگاه نیروهای ضد انقلاب رو در جاهایی که مشرف قسمت استقرار شهید چمران و نیروهای باقی مانده سپاه بود رو مورد حمله قرار دادن. یه مقداری پشتیبانی نیروهای ضد انقلاب رو ضعیف کردن و بعد با فرمان امام نیروهای سازماندهی شده به پاوه اعزام شد. رسما به عنوان تولیت نیروی زمینی اعلام می‌کنم در هر زمانی، هر مکانی، تحت هر شرایطی خواستار انقلاب نیاز به پشتیبانی داشته باشد، بلا درنگ و بدون مضایقه پشتیبانی اعمال خواهد. شهید فلاحی توی سوسنگرد رفته بودن شناسایی برای بازرسی سوسنگرد. گلوله خونپارو توپ می آمد، همه میگن که وقتی گلوله آمد شما بایستی پناه بگیرید. میگن شهید فلاحی خم نمیشد، راست راه میرن. میگفتن آقا خم شو. میگفت من تو کشور خودم خم نمیشم. دشمن باید خم بشه. من تو کشور خودم خم نمیشم. دشمن باید خم بشه. 3 سالی که فلاحی در محضر کار بود میتونم بگم بدترین دوره زندگی من بود. کمونیست‌ها، مجاهدین، دشمنان ایران اسلامی، همه اینا تلفن‌های تهدید که فلاحی شما نباید کار کنین و الا فرزند شما رو گروگان میگیریم، نمیدونم خانواده‌ات رو اله میکنیم. بلکه از این حرفا خیلی زیاد بود و من واقعا ناراحت بودم تو اون دوره. یعنی شما شهید فلاحی رو ببینید با چه بحران‌هایی مواجه، اون بحران‌ها رو اول بیاید بشناسید. 3 ماه قبل از جنگ فلاحی شد رئیس ستاد مشترک. حالا ایشون مواجه میشه با بعد از ظهر روز 31 شهریور با هجوم عراق. اگرچه واسش بی مقدمه و غافل کننده است، بارها تذکر داده. این عامل کوچک جهانخوار جهانی هم هرچه نیرو دارد از داخل خاک عراق و سایر مرزهای غربی و شمالیش گردآوری کرده و در مرز ما متمرکز کرده و تنها صدایی که از حضور ملت ایران دارم این است که مسئله رو جدی تلقی بفرمایند. شهید فلاحی یعنی ستاد مشترک طرح دفاعی خودشو در حد مقدورات نوشته. از بعد از ظهر اون روز نیرو هوایی فعال شد
و فردا بزرگترین تأسیسات حساس و حیاتی دشمن با خاک یکسان شد. یه دفعه صدام بیدار شد، ارتشی وجود نداشت، نیروی هوایی نبود، اینا کجا بودن؟ هر عاملی، هر خطری، هر یکی از دستاوردهای انقلاب رو تهدید کند، در مخاطره قرار بدهد، ارتش رسما اقدام کرد. مبدأ عملیاتی که تبدیل شد به نام سامول الائمه در منطقه آبادان، تفکر و ایده اولیه‌اش بر اساس تدبیری بود که امام ارائه دادن و بعدش هم بر اساس طرح عملیاتی بود که شهید فلاحی در تمام جزئیاتش حضور داشت. برای بچه‌های سپاه از شمال حمله کردن، نقش اساسی رو نیروی زمینی ارتش انجام داد. و با در اختیار گرفتن 2000 اسیر از دشمن این عملیات به پیروزی رسید. ببینید یکی از عواملی که باعث باز موفقیت ما در این عملیات 8 ساله شد، در روزهای اول جنگ باعث ناکامی ارتش عراق شد، استقرار صحیح و درست اصولی و منطقی نیروهای نظامی ما بود در خطوط مرزی که بر اساس شناخت شهید فلاحی از منطقه جغرافیایی انجام شد. ایشون خودش در استقرار یگانها و نیروها از نزدیک حضور پیدا می‌کرد. یعنی اگه 7 سال بعد جنگو بذاریم کنار، همین 2 ماه اول کاری که ارتش کرده واسه همیشه تاریخ کافیه. واقعا مثل یک شمع استواری به ارتش از هم پاشیده ایران نیرو داد، گرمی داد و در نهایت خودش در یک شعله بسیار بزرگ سوخت.